دفتر شعر کامیل زاده رو در دست دارم. مرور کردم و به این غزل زیبا چشمم افتاد. غزل از کامیل زاده قابلی. اگر بگیریم من نمیگیرم، بگیریم سخت باران می شود. من نمیگیرم، بگیریم جمله گریان می شود. من نمیگیرم، بگیریم بلبل اندر چمن ناله زار مرا بشنیده حیران می شود. من نمیگیرم، بگیریم دشمن بدکار من گریم را دیده بس خوشنود و خندان می شود. من نمیگیرم، بگیریم مادرم بر حال من ای بسا فکر بکرده سینه بیریان می شود. من نمیگیرم، بگیریم می رود الهام من از من و از دفتر من شعر پنهان می شود. کامیل زاده قابلی، شاعر جوان، فاتح قله‌های بلند شعر و غزل باشد. با کمک آن یار یکتا به مقصد برسد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کشایشش بدهد خداوند. سرجان سپاس استاد نظر شما.